سلام دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه شیر برنج رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: برنج 1/2 پیمانه، گلاب 1/2 پیمانه، شیر 1 لیتر، نمک 1/4 قاشق چایخوری و پودر هل سبز 1/2 قاشق چایخوری. ابتدا برنج رو به همراه 1 پیمانه آب و نمک داخل قابلمه میریزم و اجازه میدم که برنج کمی بپزه. بعد از اینکه برنج کمی شروع به قلقل زدن کرد و تقریبا نصف آب اون کشیده شد، شیر رو به اون اضافه میکنم. اجازه میدم که با حرارت کم شیر بجوشه و شیر برنج غلیظ بشه. همونطور که ملاحظه میکنید شیر کاملا به جوش اومده و مقداری از حجم اون کم شده. توی این مرحله گلاب و پودر هل رو اضافه میکنم. الان 1 ساعت گذشته و همونطور که ملاحظه میکنید شیر برنج کاملا جا افتاده. اون رو داخل ظرف مورد نظرم میکشم، تزیین میکنم و آماده سرو هست. همونطور که ملاحظه میکنید شیر برنج آماده سروه. شما میتونید اون رو با عسل، شیره خرما و انگور و حتی مربا سرو کنید و لذت ببرید. خوشحال میشم که ویدیوهای ما رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و همچنین فراموش نکنید که سابسکرایب کنید.